سلام به همه. امیدوارم عصر خوبی رو شروع کرده باشین و دل خوش، سلامتی برای همه آرزو دارم و اونجوری که میخواین براتون شده باشه و باشه براتون. من یه سبزی کوکو سریع برای خودم و پسر و دخترم درست کردم که سبزیشو از سر زمین گرفتم، بیشترش سیر بود، خیلی عالی در اومد و خیلی چسبید. من همه رو گذاشتم توی این دستگاهی که مخلوط کن میشه، نمیدونم چی میشه به ایرانی، که تخم مرغا هم باهاش قاطی کنه و یه دست در بیاد. حالا شما میتونین سبزی رو با دست خورد کنین، ولی من ریختم همه را تو این و با 7 تخم مرغ و یه اندازه مشت بزرگم گردو از اولش ریختم توش که خیلی مزه بهش میده. من بعضی موقع اینجوری درست میکنم. 7 تخم مرغ با سبزیه و ادویه هم فلفل بود، فلفل سیاه و از همین ادویه‌ای که مخلوطه من از ترکا میخرم، ولی اینجا یه دونه یکیشون توش هل بود، من درش آوردم. هل نباید توی سبزی کوکو باشه. بعد کاری بود و زردچوبه و نمک همیشگیم و من همه رو چشی میریزم. شما چشی نریزین چون که سبزی کوکو سریع شور میشه. بعد اینقدر گذاشتمش تو دستگاهه که قشنگ مخلوط شه و یه دست در بیاد. بعضیا من میبینم توش جوش شیرینم میریزن ولی من نمیریزم. بعد گردو باز دوباره من توش قاطی کردم، ریختمش توی این کاغذایی که میذارن زیر کیک که نچسبه. واقعا هم نچسبید، عالی بود. روغنم خیلی کم میبره و یه دستش کردم و گذاشتمش و درشو بستم. تقریبا 10 دقیقه بود بار اول و بار دوم 5 دقیقه و خیلی هم عالی، اصلا اذیت نکرد، قشنگ برگشت. هیچ اذیتی نکرده که بشکنه یا بچسبه، اصلا نچسبید. بعد اینو میتونین ساندویچش کنین، میتونین، من پسرم با برنجم دوست داره، با برنج خورد. بعضیا نه، با دخترها با ماست و خیار و ساندویچش کردیم با خیارشور و گوجه و کاهو. خیلی خوشمزه است. این برای عصرها خیلی عالیه. بعد همین دیگه، من ماست خیارم باهاش گذاشتم و ازتون میخوام ویدیوها را تا آخر ببینین. ممنونتون میشم و اینایی که میرن و کامنتار میذارن و وقت میذارن و ویدیوها را میبینن، ممنونم از تک تکتون. الان خدا را شکر همه چی عالی داره پیش میره. ساعتم خیلی ساعت خوبی دارم و یوتیوب خدا را شکر درست پیش برام نوشته. خیلی چیزای خوب خدا را شکر. مرسی از همتون تک تک و سلامتی، دل